گفت او را یک مسلمان سعید که چی باشد گر تو ایمان آوری تا بیابی صد نجات و سروری. یک گبر بود، یک آتش پرستی بود. یک مسلمان اومد و دعوتش کرد بود خیلی مقصد آتش مقصدی نه در دنیا برای تو نفع میکنه، در آخرت چی خوش میشه بیا همین دین ما را قبول کنی، یک دینی پاک، یک دینی نیک. خدا در قرآن گفت است که این دین عند الله الاسلام، و همین دین اسلام است. و ما یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منه و هو فی الاخرة من الخاسرین. آخه کسی غیر دین اسلام قبول میکنه او را الله میگه من نمیپذیرم. خوب میشه بیا همین دین اسلام قبول دار. گفت آن ایمان اگر هست ای مرید آن که دارد شاید پیغمبر بایزید، من ندارم طاقت آن تابع آن کان فزون آمد زی کوشش های جان. گفت همین ایمانی را که می بایزیدی بستامی داره، همین دینی را که می داره همین را میبین. گفت ها بایی گفت من طاقتی را ندارم. من هیچ مقصد من این خیل مقصدی عبادتی که در این میبینم، این پاکی که در این میبینم، این عملی که من در این میبینم اکراستی من قبول کردن نمیتونم. گرچه در ایمان و دین ناموقنم لیک در ایمان او بس مؤمنم. اگر چنده که من اعتقاد ندارم به این دین شما، باورم ندارم، لیکن در ایمانی هم آدم ما ایمان آوردگیم که آفرین به ایمانی همو که ایمانی همو ایمانی هست که من به همو ایمان آوردم. و در زمانهای پیامبر دیدیم که همه را به دعوت نه به کردارش حضرت اکثریت مسلمان میکرد. وقتی میدیدن از پیامبر خصلت‌های زیبا را میدیدن که یک آدمی هست که در حالت غضب حلیمه، میدیدن که همیشه نیک گفتاره، میدیدن که هیچ وقت از زبان دستش آزار نیست. خلاص وقتی که انالیز میکن میبرامدن میفتن آخی این آدم بیشک پیامبر آخی ایده باید ایمان بیاری. مردم اکثریت از عملهاش برادر عزیز، از عملهاش مقصد آدم رو ایمان میوردن. این حضرت با مکر نمیتونم یکی بعد طرف همون دعوتگر شاید این رنگی مسلمان های امروزه خدمون دیگو باز ایمان در خود ایمانی شماست نه بدان میل است و نه اشتهاست. یکی اگر رنگی این ایمانداری تو باشه و همین شما اگر ایمانداری باشه که مقصد در برابر دعوای دینداری تون تمام کاری بدبختی ای دستون میآید و اگر خیلی ایمانداری باشه راستی اشتها ندارم، هیچ اشتها هم ندارم در این هیچگاه هم مقصد همین دین خودم همین راه خودم فکر میکنم که همین در اعتقادم که درست ترک مقصد همین را هم خدا گفته پرستش میکنم از اینکه تو الله را هم چون معبود میشناسی لیکن اطاعتش نمیکنی که باز ایمانگر خود ایمانی شماست نه بدان میل است و نه اشتهاست. چون که نام میبینم و معناش نی، چون بیابان را مفازه گفتنی فقط من در شما نام میبینم هیچ اسلامی را نمیبینم. برای میگو حاجت به این نیست برادر. گپوی دوملا بسیار گپوی معقول است برادر عزیز. ما ممکن شاید بسیاری از همین مشکلات هایی که با سرمون میآید این محصولای دست خودمون هم هست. محصولای دست خودمون هم هست. شاید وقتی که ما جدی نیستیم در همین اعتقادمون در دینداری همون بعد همین سختی ها و مشکلات ها با سرمون آمدن میگیره برادر عزیز. بعد ما از هر جانب دیگر اینها را مقصد نگاه میکنیم که ولی نمیدونیم از خودمون خلاصه نمیبرونیم که شاید از همین سوری من ای بدبختی من باشم. این امکان دارد. میاییم به سر حدیث پیامبر برادران عزیز. حضرت گفتن که وقتی گفتن من نزد دروازه جنت بودم نگاه کردم که اکثریت اهل جنت آدمای مسکین بودن. یعنی آدمای مسکین، آدمای فقیر، آدمایی که امروز برادر عزیز بین یک دنیای شیده است که همه خیلی هست احیانا برادرای هستن خدا برکت چون که دستی بیچاره و فقیرها را میگیرن، لیکن در عموم مقصد
او احترامی که او قدری که باید مسکین و فقیر داشته باشه ندارد. هیچ مثال شاید که از بس که امروز اگه دنیای ما بگیم یا امروزه ما بیشتر به همین آدم پرستی و به مال پرستی و به دنیا پرستی که داده شدیم، دیگر این فقیر در این درونها داخل شده نمیتونه، بیچاره در این درونها هیچ وقت نزدیک شده نمیتونه. به این خاطر لیکن پیامبر ما اکثر اهل جنت از مسکین ها دیدم برادر. یک مصرع های شعر از خون میگن امروز خلق خیش به سیم و بزر کنند، بیزر اگر برادر زو هم حذر کنند. به خدا قسم ما دهها در تجربه حیاتی دیدیم که برادرایی که پول نداشتن حتی پدر فرزندش نمیگرفت. در بین همین فرزنداش همین 4 تا اگر فرزند باشه یا تاش پولدار باشه همه میر محبت در پولدار میبندن. این سرگرکی به پول شد دیگه آدم نمیشموره. همین خیلی دور شده برادرای عزیز. ولی اگه بین برادری یک طرف بین پدر و مادر و فرزنداری هم کنه، این بیهوده پیامبر نگو که در بین فرزنداتون عدل بجا بیاری. این چیزا جای داره که این سخنها را میگن و اینها را ما در تجربه هم دیدیم که خدا برکتش در کی که میاد مقصد دستمون پر میکنه. اگر چنده که او بچه یگان ذره برادرات یگان ذره توفیق نداشت، لیکن مادامی که اگر گفتی همون خودش که مرا این بچه هم گرید میکنه، همون گریدش که میکرد تمام این بچه هم بچه بود. تمام این روز خلق خیش بسیم و بزر کنن، بیزر اگر برادر زو هم حذر کنن. زردار اگر چی نادان گویند عاقل است، بیزر اگر دانا مثلش به خط کنن. زردار اگر میرد خیشون غیر گیریم، بیزر اگر بمیرد کم چشم تر کنن. زردار را به مجلس جای دهم بسر، بیزر اگر بیاد جا تنگ تر کنن. همین خیلی از زمان شده، همین خیلی از دنیا شده. لیکن پیامبر میگه من اکثر اهل جنت مسکین ها را دیدم و اصحاب الجد محبوسون. لیکن دیدم آدمایی که در دنیا مالدار بودن، اینها را مقصد در یک طرفک جمع کردگی بودن، اینها را مقصد مورد پرسش سوال باید قرار بگیرن. غیر آن که میگن من نگاه کردم که کسانی که البته خاتمه شون به آتش جهنم بود، اینها را برده ایسته بودن، اینها را مقصد داخلی جهنم برده ایسته بودن. و وقتی که نزد دروازه دوزخ ایستادم دیدم که اکثر اهل دوزخ زنها بودن. برادر عزیز و گرامی، علت رفتن زنها هم به جهنم هم پیامبر شرح دادن، گفتن که به خاطر اون که اینها یکی از همون سببهای رفتنشون ناشکری در شوهرداری کردن.